در 30 آپریل سال 1945 آدولف هیتلر و معشوقش ایوا براون قبل از اینکه خودکشی کنند تمام تصاویر و همه اسنادهای مهم را سوختاندند. هیتلر می‌خواست که از او هیچ چیز باقی نماند. در آن زمان هیچ کس نمی‌دانست که در پناهگاه چی رخ داده است. اما بعد از گذشت 70 سال یک افسر فرانسوی به نام فرمانده ریموند روز که حال مرده است با کمک یک کلکسیونر شخصی بعضی از اسنادهای شخصی و سیاسی هیتلر را به دست آورده است. این اسنادها به ما این فرصت را می‌دهد تا بدانیم که هیتلر در ساعت‌های اخیر زندگی خود چی کرد. حالت پناهگاه چگونه بود؟ هیتلر چرا 24 ساعت قبل از مرگش با ایوا براون عروسی کرد؟ در آخرین روزهای زندگیش کیها به او خیانت کردند و چگونه او تصمیم به خودکشی گرفت و از همه مهمتر نیروی متفقین چگونه فهمیدند که این جسد هیتلر است؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. دوستان، بعد از مرگ هیتلر همگی می‌خواستند که پناهگاه را ببینند و تحقیق کنند. در 25 نوامبر 1945 فرمانده ریموند روز که یک افسر فرانسوی بود به داخل پناهگاه رفت. در داخل پناهگاه 26 پله وجود داشت که به طرف یک اتاق تاریک می‌رفت. در آنجا یک اتاق زیر و رو شده را دید که هر طرف ورق‌ها افتاده بود، مبل‌ها به دیگر روی شده بودند و هر طرف بوی سوختن شمع بود. روز اسنادهای را پیدا کرد که نشان می‌داد هیتلر در آخرین روزهای زندگی خود نیز بالای تصمیم خود استاده بود و حتی در مرگ خود نیز پیروزی را میدید. 10 روز قبل از مرگ هیتلر، جرمنی نازی که یک زمان خواب حکومت بر دنیا را دیده بود، حال این خواب فقط خواب باقی مانده بود. امپراتوری هیتلر که یکی از امپراتوری های خطرناک و قدرتمند دنیا بود و خار در گلوی قدرت های غربی بود، حال روزهای آخر خود را می شمرد. برلین که مرکز قدرت هیتلر بود به انبوی از آوار تبدیل شده بود. هر طرف را ترس و وحشت فرا گرفته بود. نیروهای متفقین بمب‌های سنگین را پرتاب می‌کردند و قشون سرخ تا 100 کیلومتری برلین رسیده بودند. هیتلر که حال خودش در دام شکار خودش افتیده بود، در یک پناهگاه زیرزمینی پنهان شده بود. این پناهگاه در نزدیک دروازه براندسبورگ 7 متر زیر زمین بود. این کدام پناهگاه معمولی نبود. این مهندس هیتلر آلبرت سپیر طراحی کرده بود که خیلی مستحکم و ضد بمب ساخته بود. این پناهگاه در سال 1936 ساخته شده بود، اما در جریان بمب افغانی‌های سال 1943 و 1944 آن را مستحکم‌تر از سر ساختند. این پناهگاه را در زبان جرمنی به نام فیوغا بانکر یاد می‌کردند که فیوغا به معنای رهبر و بانکر هم پناهگاه است، یعنی پناهگاه رهبر. این همان پناهگاهی بود که هیتلر در آن پنهان شده بود. هیتلر که یک زمان خواب حکومت بالای تمام دنیا را میدید، در همین پناهگاه روزهای اخیر خود را میشمرد. حال و هوای این پناهگاه خیلی افسرده کننده بود. خاموشی، دیوارهای ضخیم، سردی، نم و تاریکی فضا را احاطه کرده بود. این پناهگاه خیلی پیچ و خم داشت. در داخل آن اتاقهای تنگ و تاریک که حتی نفس در آن تنگی میکرد وجود داشت. در این پناهگاه برای هیتلر یک فضای شخصی ساخته بودند که شامل 3 اتاق میشد. در آن یک اتاق جلسه که روزانه 2 دفعه برای عملیات‌های نظامی جلسه می‌گرفت، برای معشوقش ایوا براون یک اتاق کوچک و یک حمام شریکی نیز داشتند. فضای این پناهگاه پر از افسردگی و خیلی ترسناک بود. به خاطر اینکه زیر زمین قرار داشت، برای هوا از یک سیستم تهویه مکانیکی از آن استفاده شده بود که خیلی پرصدا بود. این سر و صدا نه تنها از نظر فیزیکی ناراحت کننده بود، بلکه از نظر روانی نیز یک شکنجه برای کسانی که در اینجا زندگی می‌کردند بود. در 10 روز آخر هیتلر نه تنها از نگاه فیزیکی شکسته شده بود، بلکه از نگاه روانی نیز حال خوب نداشت. در این روزها او با بیماری پارکینسون یعنی لرزش دست گرفتار بود. او برای پنهان کردن این مریضی خود دست چپ خود را یا در جیب خود پنهان می‌کرد و یا هم در موقعیت قرار می‌داد تا جانب مقابل نفهمد. در 10 روز آخر دستش خیلی می‌لرزید و حتی راه رفتن هم برایش دشوار میشد. به گفته دکتر در 10 روز آخر چهره هیتلر خیلی سفید و خسته شده بود که او را 10 الی 15 سال از عمرش پیرتر نشان میداد. در این زمان هر افسر که به ملاقات او میرفت حالت شکسته او را دیده شوکه میشد، تا جایی که دکتر شخصی هیتلر به نام تیودور مورل که در پناهگاه او با سر میبرد هر روز به هیتلر گلوکوز و ویتامین های ضروری را تزریق میکرد، اما اینها تنها برای بهبود صحت او کافی نبودند. بزرگترین ثبوت این که هیتلر روحی خود را از دست داده بود همین لرزش دستهایش بود. حالات در داخل پناهگاه خیلی خسته کننده بود. روزانه صبح یک جلسه صورت می گرفت که تمام جنرال‌هایش درباره اوضاع برلین به او اطلاع می دادند. خبرهای این که هیتلر کنترل خود بر برلین را از دست داده است او را خیلی ناراحت می کرد. هیتلر یک خاصیت عجیب بی‌اعتمادی داشت
که نمیتوانست بالای هیچ کس اعتماد کند. او در تمام این روزهای اخیر خود به همین تشویش بود که نشود کدام جنرالش به او خیانت کند، که چند روز بعد همین قسمم شد. در روزهای آخر زمانی که همگی از پناهگاه فرار میکردند، ایوا براون در کنار هتلر ماند. ایوا براون معشوقه 13 ساله هتلر بود، در حالی که آنها عروسی هم نکرده بودند، اما باز هم با هتلر در پناهگاهش زندگی میکرد. کارشناسان میگویند که ضد ایوا براون بود که او در پناهگاه با هتلر بماند و شاید همین باعث ضعیفی هتلر میشد. ایوا یک دختر احساساتی و خیلی رومانتیک بود که میخواست تا آخرین نفس هم در پهلوی هتلر باشد. بعضی از نامه‌های ایوا که به دست خود نوشته بود و برای دوستان خود ارسال کرده بود دریافت شد که درباره زندگی هتلر و ایوا خیلی چیزها را توضیح میدهد. مقصد زندگی ایوا در کنار هتلر بودن بود. در یکی از نامه‌های خود می نویسد که اینجا خیلی تاریک و ترسناک است، اما من خوشحال هستم که هتلر را در کنار خود دارم. در داخل پناهگاه روال روزانه ایوا خیلی محدود بود. زیادتر اوقات در داخل اتاق خود مشغول کتاب خواندن، جمع جور کردن عکس‌های خود و یا هم بعضی اوقات نوشیدن کافی با هتلر می بود. یک چیزی که از نوشته‌هایش فهمیده می شود او این است که ایوا براون خود را خیلی تنها احساس می کرد. این نوشته تنها محبت و وفاداری ایوا را نه، بلکه تنهایی و ترس او را نیز نشان می دهد. اگر درباره بیرون از پناهگاه صحبت کنیم، در 10 روز اخیر برلین به میدان جنگ تبدیل شده بود. متفقین هر روز و شب بالای برلین بمب‌های سنگین را پرتاب می‌کردند. نیروهای سرخ یعنی شوروی سابق فقط چند کیلومتر از پناهگاه هتلر فاصله داشتند و در مرز برلین با نیروهای هتلر درگیر بودند. با وجود اینکه نزد نیروهای هتلر برای دفاع از برلین 900 تانک و 500,000 سرباز بود، اما با وجود همه اینها هم نیروهای نازی رو به نابودی بودند. هتلر که زمان خواب 1000 سال حکومت در این جا را به سر داشت، اما حال به طرز عجیبی از هم پاشیده بود. مردم برلین در پناهگاه ها و در زیر سقف ها پنهان شده بودند تا خود را نجات دهند، اما طرف دیگر در رادیو پروپاگاندهای نازی و موسیقی شنیده می شد. رفته رفته نیروهای سرخ از 4 اطراف برلین نیروهای جرمن را شکست داده و رو به پیشروی بودند. یک سرباز جرمن می گفت زمانی که او دوباره به شهر برلین آمد، شناخت شهر برایش خیلی دشوار بود، چون هر طرف انبوهی از آوار دیده می شد. این همان وقتی بود که نیروهای جرمن نیز متوجه به پایان رسیدن قدرت رهبری هتلر شدند. چند روز قبل از مرگ هتلر یک نمایش دیگر رقم خورد. هرمن گورینگ که رئیس نیروی هوایی رژیم نازی بود، میل خود را برای حاصل کردن قدرت ابراز کرد. هرمن گورینگ از نزدیکترین اشخاص به هتلر بود که هتلر برایش خیلی وظایف مهم و مختلف را سپرده بود. در سال 1933 او مسئول وزارت هوانوردی شد. سال 1935 سرقماندان نیروی هوایی جرمنی. سال 1936 مسئول پلان 4 ساله بود که برای تقویت اقتصاد جرمنی ساخته شده بود و بالاخره در سال 1941 هتلر او را منحیث جانشین و معاون خود انتخاب کرد. یعنی بعد از هتلر گورینگ باید همه چیز را کنترل میکرد. گورینگ میگفت که هتلر در برلین گیر مانده است و حال وقت به دست گرفتن قدرت است. او برای هتلر یک تلگرام نوشت که اگر هتلر نمیتواند تصمیم‌های بعدی را بگیرد، باید به صورت رسمی انتقال قدرت صورت بگیرد. زمانی که هتلر این تلگرام را دید، از قبل او خیلی افسرده بود، اما حال او از غصه و خشم سرخ شده بود. او گورینگ را از تمام صلاحیت‌هایش خلاص ساخت و او را خائن خطاب کرده و حکم دستگیریش را صادر کرد که بعداً او دستگیر شد و حکم مرگ بالایش صادر شد، اما قبل از تطبیق آن او خودش زهر خورده و مرد. یک طرف نیروی سرخ به برلین نزدیک شده می رفت و طرف دیگر نزدیکترین نفر به هتلر برایش خیانت کرد. همه این چیزها هتلر را به انجام کار مجبور می کرد که حتی او فکرش را هم نکرده بود. در روز 29 اپریل سال 1945 هتلر افراد 4 طرف خود را جمع کرده برایشان گفت که زمانش فرا رسیده است. ساعت 1 شب او با معشوقه چندین ساله خود عروسی کرد. این عروسی در همان پناهگاه و در پیشروی 2 یا 3 افسر صورت گرفت. بعد از عروسی او سکرتر خود را خواست و برایش گفت که وصیتش را بنویسد. در وصیت‌نامه‌اش نوشته است که من و خانمم ایوا مرگ را انتخاب کردیم. برای ما از شرمندگی تسلیم شدن کده مرگ بهتر است. بدبختانه این عروسی فقط 1 روز دوام آورد. تاریخ 30 اپریل 1945 ساعت 3 بعد از ظهر هتلر برای سگ خود که بلاندی نام داشت زهر داد
و خودش همراه با ایوا به اتاق رفتند. تقریباً 24 ساعت بعد از عروسیشان زندگیشان خاتمه یافت. هیتلر با استفاده از سلاح دستی و ایوا با کپسول سیانید خود را کشتند. اشخاص دیگر که در پناهگاه بودند برایشان دستور داده شده بود که اجسادشان را بیرون برده و آتش بزنند. هیتلر نمیخواست که هیچ رد و نشان از او باقی بماند. قبل از مرگ تمام اسنادها و عکسها را سوختاندند. بعد از مرگشان هم دستور سوختاندن اجسادشان را داده بود. این یک چیز را ثابت می ساخت که هیتلر نمیخواست تا دم مرگ هم تسلیم دشمن شود، تا این حد که نیروهای سرخ جسد او را پیدا نکنند و به تمام دنیا منحیث یک جام برد نشان دهد. او تصمیم به خاکستر کردن جسد خود گرفته بود. زمانی که نیروی سرخ وارد پناهگاه شدند همه چیز سوخته و از بین رفته بودند. اما این بقایا از هیتلر بود یا نه؟ بعد از تحقیقات خیلی زیاد زمانی که نمونه دندانهایش دریافت شد معلوم شد. هیتلر از رفتن پیش دکتر دندان خیلی متنفر بود. لذا او برای پوشاندن دندانهای شکسته خود یک قالب از طلا ساخته بود که آن را می پوشانید. جسد هیتلر توسط همین قالب شناسایی شد. امیدوار هستیم این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد و مثل همیشه لایک و با دوستان خود شریک سازید. با امید دیدار در یک ویدیوی دیگر.